یه روز که از بیکاری که نه از سرشلوغی رفتم سراغ کمد تا یه وسیله بردارم، متوجه شدم خیلی کمدم به هم ریخته است. هرچی که فکرشو بکنی و نکنی اونجا بوده. هرچی دستم اومده گذاشتمش تو کمد. یه سری کارتون ها تو کمد بوده ولی وسیله ها رو تو اونجام نذاشتم. واسه اینکه عجله داشتم و گفتم خب اینجا که شلوغه اینام روش. مثل همین شیشه های مربا و سس و از اینجور چیزا. هرچی که دستم اومده فقط فرو کردم تو کمد و درشو بستم. اما دیگه بسه. بی‌نظمی دیگه بسه. هرچی کارتون تو کمد داشتم آوردم بیرون. رفتم براش از این برچسبا خریدم. حالا من این طرحش رو انتخاب کردم. و برای اینکه تو هزینه‌ام صرفه جویی کنم تصمیم گرفتم کارتون ها رو کاور کنم تا همه یه شکل باشن و کمد نظم پیدا کنه. تا از یه شکل بودنش پس کارتونا رو اندازه دادم، به اندازه‌شون برش دادم برچسب ها رو و روشون چسبوندم. اولین مرحله این کار بود تا بعد برم سراغ مرتب کردن و کمد و سر و سامون دادن به وسیله ها و اینکه چی کجا باشه. چسبوندن این برچسب راحته، فقط فکر میکنم در دراز مدت با چندین بار انجام دادن یه سری قلق ها دستتون میاد. اینه که اگر کارتونتون مثل کارتون من روکش پلاستیکی نداشته باشه سخت میچسبه. اما اگر روکش پلاستیکی داشته باشه، یعنی مثل کارتون هایی که مثلا کارتون هایی که وسیله هایی که از بیرون میخرید، یه سری کارتون سفید دیگه حالا روش عکس مثلا غذا ساز داره، اونا خیلی راحت ترین برچسب و تنشون چسبیده میشه. شادی هم که همیشه گشنه فقط منتظره که بهش غذا بدن. چون اگر غذا نمیخورد مهندس ناظر خیلی خسته بود. چجوری میومد نظارت میکرد به کار منم اصلا کارگر خوبی نیستم. بعد اینکه به شادی غذا دادم اومدم سراغ بقیه کارا و سعی کردم مرتب بچسبونمشون. این باکسای توی کمد که الان خوشگل شدن و قبلا فقط یه کارتون خالی بودن رو با استفاده از این رولای چسبی اینجوری خوشگل کردم تا همه یه دست باشن. حالا اینقدرش اضافه اومده میریم که توی کمد رو بچینیم. اگر دوباره کارتونی نیاز بود بذارم تو کمد، با همین دوباره روش رو روکش میکنم. اونم که مهندس ناظر برای نظارت به کار من. بریم که تمیز کنیم. بریم سراغ مرتب کردن وسایل توی کارتونایی که داشتیم. تو حالت تایم لپس گذاشتمش به خاطر اینکه خیلی دوربین رو جابجا نکنم و کارم یه مقدار سریعتر پیش بره، چون خیلی طول کشیده بود واقعا چسبوندن این کارتونا. حالا توی این کارتون هرچی اسپری رنگ دارم میذارم به اضافه اکسیدان و رنگ موها و هر چیزی که حالت رنگ تور داشته باشه رو این تو میذارم. اگه شما جای من بودید کمد دیواری که نمیخواستید هزینه کنید و چجوری مرتب میکردید؟ حتما نظرتو برام کامنت کن که قطعا میتونه برام کارساز باشه تو دفعات آینده که اگر اینها دلمو زد یا اینکه برچسبشون کنده شد اون کار رو انجام بدم که تو پیشنهاد میدید. توی یکی از این باکس ها که یه تیکه از اون برچسب رو نچسبوندم تنش، ابزارالاتو میذارم مثل دریل، سیمای برق، سیمای LED و هر چیزی که مربوط به کارهای فنی باشه رو این تو میذارم. البته که یه جعبه ابزار کوچیکم دارم ولی خب تو اون میخ و پیچ و اینجور چیزاست دیگه. سعی میکنم مرتبشون کنم و بذارمش سر جاش. کلا خیلی به کارهای ابزار یراق علاقه دارم. کارهای ابزار یراق هم داریم. کلا به کارهای فنی خیلی علاقه دارم و واقعا گاهی وقتا فکر میکنم کاش که میشد تو این سن الان برم سراغ این کارا. شما چی؟ روحیه زنونتون بیشتر یا مردونه؟ البته که من جفتش توم زیاده. اینجوری نیستش که یکی بیشتر از یکی دیگه باشه. فکر میکنم تعادل رو تونستم برقرار کنم. حالا اینو باید بقیه بگن که منو میشناسن ولی خودم اینجوری فکر میکنم. امیدوارم که درست باشه. تعادل برقرار کردن کمی سخته ولی تلاشمو میکنم. اگر از این دست ویدیوهای تمیزکاری یا خونه داری خوشت میاد، چنل من رو حتما سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو بزن، چون روزهای دوشنبه و جمعه تلاشمو میکنم که ویدیو آپلود کنم. و حتما نظرتو برام کامنت کن چون مطمئن باش که جواب میگیری و ما با هم دوستای خوبی میشیم. مرسی.
قرص‌ها و کرم‌ها و پمادها رو هر کدوم توی یه جای مجزا گذاشتم و بعد فعلا میذارمش این تو تا بعد براش جا پیدا کنم. اینم شادی خانوم که یه جای گرم و نرم و تنگ و تاریک پیدا کرده برای خوابیدن. مهمترین قسمت و شلوغ‌ترین قسمت کار این کارتون هست که متعلق به جای شیشه هاست. شیشه ها البته من خیلی هاشون ریختم دور. الان هم پاکسازی میکنم و اون کارهایی که فکر میکنم لازم میشه رو نگه میدارم و بعد بقیه چیزایی که واقعا لازم نیست رو میدم بیرون. مثل یه سری ماگ هایی داشتم که برچسبی بوده، یعنی چاپی بوده و اونها کنده شدن. ترجیح دادم دیگه نگهشون ندارم و بدم به کسی که اگر ازش استفاده میکنه برای هر عنوانی. شما مثل من از اینکه وسیله‌هاتون رو میدید بیرون احساس خوبی دارید؟ حتما یکی از این ویدیوها که لباسا رو دادم بیرون رو براتون میذارم، میتونید اون رو هم نگاه کنید. واقعا برطرف کردن انباشتگی تو خونه حس خوبی میده. من واقعا تقریبا سالی 2-3 بار این کار رو انجام میدم و هر چی تو خونه دارم رو میدم بیرون اگر نیاز ندارم. اما این کارتون شامل وسیله های کادویی میشه. مثلا من میرم خرید میکنم و میبینم یه چیز قیمتش مناسبه، اون رو یه دونه اضافه تر میخرم میذارم خونه که اگر خواستم جایی برم و کادو لازم بود ببرم و به صورت فوتی بود دیگه هزینه اضافه و زیاد نکنم، از همونها استفاده کنم. این بشقاب خرگوشه رو من 3 تا خریدم، یکی برای هستی، یکی برای یکی از دوستاش بردم و این یه دونه دیگه هم نگه داشتم واسه مواقع دیگه. به نظر من این کار خیلی مدیریت اقتصادی زیادی میتونه برای شما ایجاد کنه و خیلی کارسازه. حتما این کار رو انجام بدید. کار بعدی که انجام دادم، من از این دسته کارتون هایی که ازشون خرید میکنیم و همیشه نگه میداشتم و میگفتم بعدا ازش استفاده میکنم به همین نیت. در واقع کاری که الان دارم انجام میدم و تقریبا 1 سال میخوام انجام بدم و انجام نمیدادم. نگه داشتن اینها به این منظور بوده که به عنوان دسته این کشوهای کمد باشه. خیلی کارساز بودن و عالی. حالا میدیم که کشوهای دستساز رو بذاریم سر جاشون. بر اساس اولویت استفاده کردن یا نکردنشون تو طبقات میچینم. کمد دیواری من یه مقدار قدیمیه، برای همین انقدر بزرگه که میتونم اجارهش بدم واقعا. اگر به این دست تغییرات علاقه دارین و از تمیزکاری و تغییر خوشتون میاد، حتما میتونید پلیلیست تغییرات آشپزخونه رو نگاه کنید و از اون قضیه لذت ببرید تا ببینید با یه چند تا دونه کابینت زدن چقدر تغییرات ایجاد شد. حالا میرم سراغ درست کردن یه برچسب کوچولوی دستساز که اصلا لازم نبود کسی چاپ بکنه. روی کاغذی که داشتم نوشتم که توی هر کارتون چی هست و اونا رو چسبوندم روی کارتون که اگر کسی نمیدونه با دیدن اون نوشته بدونه که تو اون کارتون چیه. وقتی میچسبونمشون کاملا دیگه مشخصه که نظم و ترتیبشون چجوریه و توی اون کارتون ها چیه. احساس جالبی داشت. مرسی از اینکه تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اگه تا اینجا اومدی حتما لایک رو بزن و نظرتو حتی در حد یه قلب کوچولو برام کامنت کن. نتیجه کار مرتب کردن کمد دیواری با کارتون هایی که داشتم روکش کردم، برچسب چسبوندم و به جای اینکه هزینه باکس های آماده رو بدم از هر چی که توی خونه داشتم استفاده کردم و نتیجه نهایی خیلی مرتب شد. بیشتر هدفم این بود که مرتب بشه و هزینه‌ای نکنم فعلا. حالا تا ببینیم بعدها چی میشه. امیدوارم که این ایده به کارتون بیاد. دسته هایی هم که زدم باعث میشه که به راحتی بیان بیرون و برن داخل.
این باعث میشه که دسترسی به وسیله براتون راحت تر باشه. و بر اساس اولویت استفاده اینا رو طبقه‌های بالا گذاشتم که زیاد بهشون استفاده نمی‌کنم ازشون. اونایی که بیشترین استفاده رو می‌کنم گذاشتم تو طبقه‌های پایین‌تر.